من تجربه بودن با یک زن ایرانی را هرگز با یک زن غیر ایرانی تعویض نمی کنم، زیرا که آن تجربه هرگز محو نخواهد شد، حتی در تنها بودن در زیر پتو. همیشه آرزو داشتم با یک زن ایرانی باشم که هر وقت با هم و در کنار هم هستیم همیشه و همیشه فقط بخواهد که از خودم برایش بگویم و نه از خودش. زنان ذاتاً نسبت به زنان دیگر حسود هستند و این به این غریزه برمیگردد که مرد را همواره ابزاری در بقای خودشان می‌دانند و این را به خوبی می‌فهمند. وقتی زنان دیگر به دنبال دزدیدن مرد آنها از آنان میباشند، آن وقت آنها بزرگترین ابزار بقا را از دست دادند. هیچ زنی مردش را دوست ندارد، بلکه مردش را در این شرط و در این امیدها و در این اگرها قبول می کند تا بتواند از وجود او در جهت بقای خودش یک عمر به گروگان گرفته و استفاده کند. تا زمانی که یک مرد می داند و می فهمد که در حال داشتن سکس با زن خودش است، هیچ گونه ارضای شهوتی در او به اوج خودش نمی رسد. هیچ زنی نباید روز مرد را به هیچ مردی و از آن جمله شوهرانشان تبریک بگویند، برای اینکه یک مرد فقط در نامردی میتواند یک مرد باشد. اگر یک مرد ایرانی همواره از زنش تعریف و تمجید کند و او را در مسافرتها با خودش ببرد، تنها نشان دهنده این است که او با آن زن سکس نسبتاً خوبی دارد. اصولاً مردی که شجاعت دروغ گفتن به زنش را نداشته باشد نمیتواند آن زن را در کنار خودش نگاه دارد، چرا که زن خودش در همه دروغ‌های ممکن ساخته می شود. هیچ زنی نمیتواند زندگی با مردی را تحمل کند جز اینکه در آن تحمل منفعتی حیاتی را به تصویر درآورد. ترس از دست دادن و ترس از به دست نیاوردن همه رابطه یک زن با یک مرد است. زن تنها زمانی ابزار خوشی مرد محسوب می شود که همزمان تصویر قدرت را در مرد خلق کند. اینکه مرد تنها مرد ممکن در داشتن هر زنی باشد. خب اگر درست است که همه مردان برای زنان خود نامرد هستند، یعنی اینکه حداقل چشمچران و بوالهوس تشریف دارند، همزمان هم زنان می توانند نازن باشند و زنان نازن هستند، چرا که دل دارند و در این دل داشتن هم آنها هم چشمچران و بوالهوس تشریف دارند. خیانت جنسی فهمیده شده در یک زن نسبت به شوهرش در واقع خیانت به مالکیت همان زن بر مردش است. عشق زن در مالکیت مطلقه مردش قرار دارد. اگر بپذیریم که زنان، مخصوصاً زنان متأهل، به اندازه مردان و چه بسا بیشتر
در این فضای مجازی به دنبال رابطه پنهانی با دیگر مردان هستند، آن وقت هیچ خیانتی نه وجود دارد و نه فهمیده می شود. فرزندان همواره بهانه‌ای برای زن در تحکیم و تداوم مالکیت و استفاده خودکفا از مردان بوده است و همواره هست و مرد نه با فرزند بلکه با مالکیت مشکل دارد. زن متأهلی که از داشتن سکس مردش با زنی دیگر هرچند در نداشتن رابطه آنچنانی می‌ترسد، به واقع تنها چیزی که نمی‌داند همان سکس است. یکی از کاربردهای فضای مجازی داشتن روابط عشقی و سکسی بین افراد متأهل با افراد متأهل دیگر است که بسیار مفید می باشد و مخصوصاً برای خانم‌های متأهل ایرانی. هیچ زن ایرانی دلش برای شوهرش تنگ نمی شود، بلکه دلش برای خودش در رابطه داشتن با آن شوهر تنگ می شود. آن رابطه فقط برای زن است. رابطه عاشقانه و به ظاهر سکسی مجازی زنان متأهل با مردان متأهل دیگر نشانه خیانت نیست، بلکه استفاده از قدرت تکنولوژی در تصاویر بیشتر به وجود آوردن و لذت بردن در همان تصاویر است. اینکه چرا یک زن ایرانی کسی را بغل می کند و مرد دیگری را بغل نمی کند و یا حتی از آن دوری می کند، به هیچ وجه به آن زن ربطی ندارد. زن در آنچه که هست فقط نموداری و تبلوری از آن خواسته است. اینکه چرا زنان به بعضی از اسامی مردان علاقه بیشتر و خاصی دارند تا به اسامی مردان دیگر، در این است که نام خودشان تنها انتخاب ممکن در بازشناسایی خودش و در تحکیم خودش در رابطه با همان نام‌هایی است که ظاهراً علاقه زن را نسبت به آنها بیشتر نشان می‌دهد. یک زن کسی را دوست ندارد که بخواهد رهایش کند تا آنکه آن زن به خودش برگردد و یا بر نگردد. یک زن امیدهای خودش را دوست دارد تا دیگران بتوانند در بازی آن امیدها تنها یک نقش را بازی کنند. زنی که همواره می‌خواهد مرد را امتحان کند، به این هدف بر نمی‌گردد که مثلا برایش مهم باشد که حالا آن مرد چه کار می‌خواهد بکند یا نکند، بلکه به این اصل بر می‌گردد که در امتحان دادن یک مرد همیشه زن به این حقیقت نهایی در خودش بر می‌گردد که همواره کسی است که رفوزه است و این رفوزگی همیشگی است که او را ملزم می‌کند که مردان را همواره مورد امتحان قرار دهد. مردی که همواره از زنش این انتظار را داشته باشد که مثلا دوستش داشته باشد یا به اصطلاح او را فراموش نکند و یا اینکه قلبش را نشکند، آن وقت آن مرد هرگز نمیتواند در اصالت زنده بودن زندگی کند، بلکه اسیری است در همه ترس‌های مردگی. اینکه روابط
زن و مرد همیشه در دروغ ساخته می شود هیچ مشکلی ایجاد نمی کند. مشکل این است که دروغ همواره واقعیتی در بحق بودن، در راست بودن و در درستی بودن به وجود می آورد و این تنها فهمی است که دروغ در پوشاندن و به حجاب کشیدن خودش می سازد. اگر مردی به زنی خیانت کند، این اشتباه آن مرد نیست، بلکه اشتباه آن زن است که خیانت را در تجربه خود خیانتی می‌فهمد و حق خود می‌پندارد. برای اینکه یک زن خودش را در هر رابطه‌ای، حتی در رابطه با خودش بشناسد، باید خودخواه باشد، زیرا که باید خودش را در مرکز هر محیطی ببیند و بفهمد. اگر یک زن بگوید که خودش را میشناسد، حقیقتاً دروغ میگوید و اگر بگوید که خودش را نمیشناسد، آن وقت همان دروغ شناختن در دروغ نشناختن به دروغ بودنش همواره ادامه خواهد داد. برای اینکه یک زن درک کند که خودخواه هست، فقط کافی است که در همه عمرش یک مردی را بشناسد یا یک زنی را بشناسد که او را خودخواه بداند، حتی برای یک لحظه، و این خودخواه دانستن دیگران غیر ممکن است جز اینکه خود شخص خودش را در خودخواهی به تصور در بیاورد. وقتی یک زن برای احساسات خودش ارزش قائل می شود و به این مسئله معتقد می شود که هر کسی نمی تواند آن ارزش را به او بدهد، آن وقت همواره در قضاوت دیگران اسیر خواهد بود، زیرا که در جستجوی قضاوت دیگران است که می تواند آن ارزشی را که فکر می کند که می تواند برای خودش داشته باشد، حتما و ضرورتاً باید در قضاوت دیگران جستجو کند. هیچ زنی در زندگی به آن چیزی که آرزو می کند و به آن چیزی که می خواهد نخواهد رسید، زیرا که زنده بودن به هیچ وجه در رسیدن و آرزو کردن نمی گنجد، بلکه زندگی در همه زنده بودنش عملی است در لحظه های بی فهم و بی مفهوم و بی هدف. وقتی زنی کشته می شود، شوهرش مظنون اول است و وقتی مردی کشته می شود، مظنون اول هر کسی می تواند باشد جز زنش. این فهم رابطه زن و مرد در زندگی زناشویی است. اینکه مرد واقعاً از زن چه می‌خواهد اصلاً مهم نیست. مهم این است که زن در کدامین نیاز حیاتی به مرد نیازمند است و مرد همه آن خواستند. اگر بزرگترین هراس و ترس یک زن نادیده گرفته شدن است، اینکه فکر کند که به او کم محلی شده است، آن وقت مردی مثل من بزرگترین ترس یک زن را با ترسی دیگر جایگزین خواهد کرد، همانا اسارتش را. عشق اصالتی است در جدایی و فاصله و نه وحدانیت و یکی بودن. حتی اگر عشق به خود باشد، خودی که از خودش جداست همانا عشق است. برای اینکه یک زن
با ارزش باشد به هیچ تلاشی نیاز ندارد. فقط باید از تقاضای بودن چیزی غیر از آنی که هست رها و آزاد شود. آن رهایی کیفیتی است در همه عمل آن چیزی که هست و عمل بودن آن زن. مردی که حقیقتاً زنی را دوست داشته باشد هرگز دلش به حال آن زن نمی سوزد. نه دلسوزی را می شناسد، نه مهربانی را و نه آزار را. و این گونه است که زن در کنار آن مرد هیچ چیزی جز دوستی و محبت نخواهد دید. اگر زنی این حقیقت همه وجودش را بگیرد که هیچ دلی شکسته نمی شود و هیچ عشقی نمی میرد، آن وقت دستهای خودش به لرزش افتاده و همه آینه های ذهنش سقوط خواهند کرد و می شکنند و همه تصویرها این گونه محو می شوند. و این ذات حقیقی زنده بودن در عشق است. وقتی که در یک رابطه زن و مرد یکی از آنها میگوید که دیگر حرفی برای گفتن ندارد، به واقع آن خود حرفی است که پرسش چرا و چگونه را خلق می کند. این که چرا حرفی نداری و چگونه است که می توانی حرفی نداشته باشی، و این پرسش همان جوابی است که در نبود حرف همواره پنهان است. بدبختی یک زن در این نیست که مثلا یک خوشبختی در آن طرف به او چشمک میزند، بلکه در امیدی است که وجود همان زن را در جستجو کردن و رسیدن به آن خوشبختی چشمک زن به اسارت میگیرد. و همه بدبختی در همین است. زنی که در قبول ارزش‌های ساخته و داده شده اجتماعی در وجود خودش تصویرهای خوشگل بودن، زیبا بودن، جذاب بودن، پولدار بودن، تحصیل کرده بودن رو به وجود میاره، به واقع داشتن قدرتی رو باور کرده که در ترس از دست دادن اون قدرت و اون به اصطلاح جایگاه اجتماعی حقیقتاً جایگاه زنده طبیعت و حیات خودش رو قربانی میکنه. این گونه زنان ازدواج کردن، فرزند داشتن و پذیرفتن مردی که تصویرهای مقدس او رو به نحوی در هم میریزه و تداوم نمیده رو نابودی قدرت خودشون میدونن. مشکل مرد نیست، مشکل فرزند و زندگی زناشویی نیست، مشکل باور کردن همه اون تصویرهای دروغین قدرت در داشتن آزادی و رهایی است. قدرت زن در داشتن فرزند و همان حیات بخشیدنی است که او را از همه تصویرهای اسارت خوشگلی، زیبایی، جذابی، پولداری و تحصیل کرده بودن آزاد و رها میکنه و مرد رو برده‌ای بسیار زنجلیل قدرت زن در زن بودن، مادر بودن و آن شعور ذاتی است و نه چیز دیگر. باید هر زنی به مادر خودش کمی نگاه کنه و قدرت رو در اونجا ببینه. وقتی که یک زن میخواهد مورد قبول و تایید واقع بشود، وقتی که یک زن میخواهد از تنهایی بگریزد، وقتی که یک زن میخواهد محبت و عشق به او ورزیده شود، آن وقت باید بپذیرد
که نمیتواند آن آزادی را بپذیرد و یا حتی لمس کند. زن در تقاضای رابطه ها نه تنها باید تسلیم آن کلیت ارزش ها و اخلاقیات تحمیلی جامعه و فرهنگش باشد، بلکه باید در امتداد و تقویت همان ارزش ها همواره تلاش و کوشش بکند، وگرنه به هیچ کدام از تقاضاهایی که میخواهد نخواهد رسید هیچ، بلکه تنبیه هم خواهد شد. تقاضای زن در پذیرفته شدن بهایی به فداکاری و قربانی شدن همان زن در حفظ و بقای همان مجموعه است که تمام وجود حیاتی او را در اسارت و عذاب نگه داشته است. زن هرگز نمیتواند دو چیز را که در مرگ همدیگر زاییده میشوند داشته باشد. پس یکی در آرزوی رسیدن به دیگری همیشه با او خواهد بود. اگر میخواهد که اسمش را صدا بزنند و نگاهشان و آن آشنای یادآور و تنها گریزشان بیفتد، آن وقت واقعیت را باید بپذیرد و بداند که هیچ راهی نیست، هیچ راهی، و این گونه در آرزوی رسیدن به رهایی زن هرگز تنها نخواهد ماند و اسارت همواره امری شکوفا خواهد بود و زن در امیدهایش ابدی، و این گونه زن می شود. چرا بعضی از زنان ایرانی برای اینکه نشان دهند که مثلا آزاد هستند، مستقل هستند، با یک لیوان شراب و یک نخ سیگار عکس میگیرند؟ مثلا داشتن یک لیوان شیر و یک موز در کنارش چه اشکالی میتواند داشته باشد؟ اینکه چرا یک زن نمیتواند یک مرد را همانطوری که هست بپذیرد، به این برمیگردد که آن زن نمیتواند خودش را همانطوری که هست بپذیرد، وگرنه هرگز حرفی از پذیرش نمیتوانست وجود داشته باشد. هرگز تلاش نکن که عاشق کسی شوی و یا اینکه کسی عاشقت شود، چرا که محصول این تلاش پربارترین میوه است. آری، همان تنفر آبدار و شیرین. اگر یک زن حقیقتاً از خودش بپرسد که چه میخواهد و این شهامت را داشته باشد که جوابش را بدهد، آن وقت بی وقفه آشکار خواهد شد که نه خواسته‌ای وجود دارد، نه پرسشی و نه جوابی. اگر یک زن به واقع و حقیقتاً بخواهد که خوشبخت شود، باید این حقیقت همه وجودش را بگیرد که خوشبختی فقط یک فهم در دانستن است، که همان دانستن هرگز نمیخواهد بداند که هرگز نمیتواند خوشبخت باشد. یک زن باید این پرسش را از خودش بکند که چرا مثلا افسرده است. برای اینکه فهم به دنبال فهمیدن خودش در چیزی غیر از آنی که همان زن هست می باشد. به عبارت دیگر، افسردگی در ماهیت دانستنی است که می‌خواهد خودش را بر وجود زنده یک زن تحمیل کند و این گونه هست که در بازآفرینی و زایش و حفظ و تداوم همان افسردگی همواره همان فهم و همان دانستن همواره به خودش تداوم می‌دهد. این پرسش باید
همواره مد نظر باشد که چرا رابطه ها که ظاهراً به خوبی شروع می شوند در نهایتاً در بدی و تنفر تمام می شوند. برای اینکه تنها چیزی که نمی تواند وجود داشته باشد رابطه است. رابطه غیر ممکن است. برای اینکه رابطه خود را بفهمد باید همواره آن مرز و آن جدایی را حفظ و استحکام بخشد. یک زن باید این را بفهمد که هیچ کس به او نمیگوید که مثلا نسبت به شوهرش بی احساس و بی عاطفه نباشد. یک زن هر چیزی که بخواهد میتواند باشد، اما باید این را بداند که همه احساسات و همه عاطفه ها فقط خودشان را میخواهند و نه آن زن را در همه زنده بودنش. یک زن ایرانی زمانی که خود را مالک یک مرد ایرانی می‌داند، در ناموس بودن همان مرد به دنیا می‌آید. این یک رابطه اجتناب ناپذیر است و این همان اسارت همگیر زن ایرانی. وقتی که یک زن ایرانی انگشت اتهام و ظلم را به سوی خودش نشانه رفت و از توهمات سرزنش مرد ایرانی به طور کامل عبور کند، آن وقت هیچ پرسشی شکل نخواهد گرفت. این حقیقت را نباید انکار کرد که آخوندیسم موجود در زن ایرانی بسیار عمیق و نهفته است و ظواهر مدرنیسم و فمینیسم صرفاً آن را بیشتر در پرده حجاب می پوشاند. راه بس دراز است.